درمان بیماران با شوک کاردیوژنیک در زمینه سندروم‌های حاد کرونری همیشه دشواری‌های خاص خودش رو داره و تصمیم گیری برای درمان این بیماران به یک تیم حرفه‌ای با حضور کاردیولوژیست، جراح قلب و عروق و متخصصین نارسایی قلب نیازمند است. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک هستم. با یک نوار قلب چالشی دیگر همراه من باشید. نوار قلبی را که می‌بینید متعلق به خانم 72 ساله دیابتیکی میباشد که با حال عمومی بد در حالی که علائم سکته حاد قلبی، کاهش فشار خون و اختلال هوشیاری داشت به اورژانس بیمارستان آورده شد. این نوار قلب پس از انتوباسیون و اقدامات اولیه درمانی از بیمار گرفته شده است. من چند لحظه سکوت می کنم تا شما ارزیابی اولیه از این نوار قلب را انجام دهید. همانطور که در نوار قلب ملاحظه می کنید بیمار تاکیکارد است، ولی در مورد ریتم دهلیزی نمی توان با اطمینان صحبت کرد. امواج فلاتر و فیبریلاسیون دهلیزی به وضوح دیده نمی شود و به نظر با توجه به تغییرات ریت قلبی در مانیتورینگ بیمار تاکیکاردی سینوسی با PR اینتروال طولانی برای بیمار مطرح است. آگاهی از ریتم دهلیزی از دو جنبه اهمیت دارد. چنانچه برآورد اولیه تاکیاریتمی دهلیزی باشد، انجام کاردیوورژن الکتریکی می تواند به بهبود شرایط بالینی بیمار کمک کند. در صورتی که ریتم بیمار سینوسی باشد، نه تنها دلیلی برای وخامت شرایط بیمار است، بلکه PR طولانی مستندی برای درگیری سیستم هدایتی است و در ارزیابی عروق کرونر درگیر نیز کمک کننده است. شاید آنچه که در مرحله نخست بیش از همه جلب توجه می کند تغییرات منتشر STT باشد. همان گونه که ملاحظه می کنید ST elevation واضحی در لیدهای اندامی 1 و AVL و به میزان کمتر در لید 2 قابل ملاحظه است. در لیدهای V4 تا V6 نیز ST elevation را می توانید ببینید. در عین حال تغییرات ST depression نیز از اهمیت زیادی برخوردار است. وجود تغییرات ST depression در لیدهای V1 تا V3 همراه با موج T مثبت نشان دهنده آنفارکتوس ترانسمورال سگمان خلفی بطن چپ است. اما برخلاف انتظار شما شواهدی از افزایش موج R یعنی ایجاد اسکار در سگمان خلفی در لیدهای پریکوردیال V1 تا V3 نمی بینید و همین امر احتمال درگیری و اختلال در سگمان آنتروسپتال بطن چپ در زمینه حوادث کرونری قبلی به دلیل تنگی‌های شریان LAD را نشان می‌دهد. تا اینجای تفسیر به دلیل تغییرات نوار قلب احتمال آنفارکتوس ترانسمورال در ناحیه پسترولترال قلب مطرح است و متهم اول انسداد رگ L6 می باشد. نوار قلبی هم که از سمت راست استرنوم گرفته شده است مهر تأییدی بر این تشخیص است. همانطور که می بینید در تمام لیدها ST depression دیده می شود و نشانه از آنفارکتوس بطن راست نیست. هنوز یک یافته مهم دیگر را هم باید مد نظر داشت. چنانچه طبق ارزیابی اولیه ریت بیمار را تاکیکاردی سینوسی در نظر گرفته باشیم، متناسب با حد اکثر عملکرد سمپاتیک میزان PR اینتروال طولانی است و این نشانگر دامینانسی احتمالی شریان L6 است، زیرا در مواردی که خونگیری AV نود از این شریان باشد در آنژیوگرافی رگ L6 را دامیننت در نظر می‌گیرند،
چیزی در حدود 10% موارد آنژیوگرافی. به همین دلیل این رگ در بیمار از اهمیت ویژه‌ای برخوردار بوده و شوک کاردیوژنیک بیمار نه تنها در زمینه درگیری مولتی‌وسل احتمالی عروق کرونر، بلکه بروز اختلالات هدایتی و احتمالاً مکانیکی ارزیابی می شود. اکوکاردیوگرافی بیمار را ملاحظه می کنید. در اکوکاردیوگرافی نارسایی شدید دریچه میترال ملاحظه کردید که ناشی از ایسکمی شدید عضله پاپیلاری دریچه میترال بوده است. اختلالات حرکتی دیواره‌های قلب، نارسایی دریچه میترال، فشار خون بالای ریه، همگی به گونه‌ای تحلیل نوار قلب مبنی بر انسداد احتمالی شریان L6 دامیننت در کنار تنگی سایر عروق قلبی را مطرح می کند. بیمار بلافاصله به کتلب منتقل می شود و شما شاهد فیلم آنژیوگرافی بیمار هستید. همان گونه که ملاحظه می کنید ابتدا تزریق RC انجام می شود و علیرغم مشاهده انسداد این رگ در نوار قلب امواج R در لیدهای تحتانی 2، 3 و AVF حفظ شده بودند. بلافاصله تزریق سیستم کرونید چپ انجام می شود. همان گونه که می بینید رگ مهم L6 از ابتدای جدا شدن کات شده است. بلافاصله وایرینگ این رگ انجام می شود، هرچند آنژیوپلاستی موفقی صورت نمی گیرد. شما شاهد تنگی در رگ LED نیز هستید. به دلیل شرایط ناپایدار، نارسایی شدید دریچه میترال، تنگی های متعدد در تمامی عروق کرونر اصلی و لزوم تسریع در ریواسکولاریزاسیون حد اکثری در قلب برای خروج از شوک کاردیوژنیک برای بیمار تا زمان انتقال به اتاق جراحی قلب بالون پمپ اینتراآورتیک تعبیه می شود. این بالون در آئورت نزولی 1-2 سانتیمتر پایینتر از محل جدا شدن شریان سابکلاویان چپ تعبیه می شود. قادر است با تشخیص موج آر در نوار قلب یا منحنی فشار خون در انتهای سیستول با تشخیص دیکروتیک ناچ بلافاصله باد شود و افزایش فشار دیاستولیک آنی را ایجاد کند. همین کار سبب افزایش آنی راندمان پرفیوژن کرونری می شود و نقش مهمی در عرضه اکسیژن به میوکارد دارد. با خالی شدن بالون درست قبل از سیستول بعدی سبب کاهش الوی سیستولیک وال استرس می شود و با این کار مصرف اکسیژن میوکارد کاهش می یابد. این دستگاه اگرچه بر روی مرگ و میر اثری ندارد ولی می تواند در بیماران بدحال با شوک کاردیوژنیک مانند بیمار ما به عنوان یک پل تا زمان جراحی و افزایش اندک در کاردیاک ایندکس مد نظر باشد. تنظیم و زمانبندی در پر و خالی شدن بالون و همچنین نسبت پالس یعنی همان آگمنتیشن ریشیو دارای اهمیت ویژه‌ای است که برای اطلاع از آنها به منابع مربوطه مراجعه بفرمایید. نوار قلب بیمار قبل از انتقال به اتاق عمل را ملاحظه می کنید. اگرچه موج پی دهلیزی به سختی دیده می شود ولی احتمال ریتم ونکباخ ایوی نود و کاهش ریت دهلیزی مطرح می باشد. همچنین از شدت تغییرات استیتی کاسته شده است. هرچند هنوز تغییرات ایسکمی ترانسمورال را ملاحظه می کنید. خواهش می کنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو به نکات مهمی که درباره اینتراآورتیک بالون پمپ برای مطالعه جمع آوری کردم توجه بفرمایید. توجه به اندیکاسیون ها و کنتراندیکاسیون های این وسیله حمایتی همودینامیک دارای اهمیت زیادی است. البته باید به یک وسیله حمایتی همودینامیک که از طریق عروق محیطی تعبیه می شود به نام ایمپلا هم اشاره کنم. این سیستم با عبور از دریچه آورت به طور مؤثری بطن چپ را آنلود می کند و پس از آسپیراسیون خون از بطن چپ آن را به آورت صعودی می فرستد.
این وسیله نقش مؤثری در افزایش کاردیاک اوتپوت دارد و در شوک‌های کاردیوژنیک و یا های ریسک PCI همراه با نارسایی شید بطن چپ تعبیه می شود. البته وسایل حمایتی همودینامیک دیگری هم وجود دارند که در ویدیوی دیگری در آینده به آنها خواهم پرداخت. از اینکه با من تا پایان ویدیو همراه بودید سپاسگزارم. لطفاً تجربیات خودتان را در مورد شوک کاردیوژنیک و درمان آن با من در قسمت کامنت ها در میان بگذارید. شاد و سلامت باشید.